اول از همه از شرکت برونگجت که یه سری این وسایل در اختیار من قرار داد تشکر میکنم و شرکت کهرمان وارد کننده آسیاب دستی با تیغ فلت پیترو که تو این ویدیو قراره یه وسیله دماوری که خیلی هم جدید نیست ولی روشش هم روش خیلی مرسومی نیستش به اسم کاپتیمو استفاده کنم. آزمایشه خیلی عجیب غریبی روش انجام نمیدیم، یکی دو تا قهوه باش دم میکنم و اینکه ببینیم فرقش چجوری و چطور میتونیم باهاش قهوه دم کنیم. همونطور که میدونید 3 مدل دماوری قهوه داریم که توی دوره دماوری قهوه توی یوتیوب که امیدوارم دیده باشین توضیح دادم راجبش. دماوری به صورت همجواری، عصارگیری با فشار و دماوری به صورت چکه‌ای یا پوروور. این باز تلفیقی بین همجواری و یه مقدار فشاره که از خلا استفاده میکنه. خود وسیله دماوری 3 قسمته. این قسمت پلاستیکیش که باعث جریان هوا میشه، یه قسمت سرامیکی که اگه راجبش سرچ بکنید هندمید هستش یا دستساز هستش. این دوتا قسمت میره داخل همدیگه، یه چیزی داره، یه پیستونی داره شبیه پیستون دستگاه فشار سنج میره داخل این کل وسیله است. روی کاپ قرار میگیره. وقتی که میخواید دماوری رو انجام بدید فیلتر رو میذارید داخلش و حالا بقیهش رو توضیح بدیم. این از این. یکی میخوایم راجع به این صحبت کنیم و همینطور آسیاب دستی که از تیغه‌های فلت یا تیغه‌های صاف استفاده میکنه. معمولا همه آسیاب‌های دستی برای اینکه کار باهاشون راحت تر باشه کونیکالن، مخروطی‌ان و یه نرم مادگی دارن. این دو تا میرن داخل هم دیگه. گفتیم ساده تر آسیاب میشه اما آسیاب کردن باش خیلی دقیق نیستش. اما این نه، متفاوته. خود آسیابو که نگاه میکنی یه قسمت در خیلی محکمی داره که محفظه‌ش قهوه از بالا میریزین. اینجا عین AK43 مالکونیگ خیلی دقیق از قهوه ترک خیلی ریز تا نه خیلی درشت ولی یه چیزی که برای یه مقدار درشتر از پوروورها، ریزش‌های قطره‌ای میتونیم استفاده کنیم. در آسیاب میتونید تنظیم کنین. خیلی خیلی دقیقه، حتی با کلیک میتونه کار کنه. قطعا این شماره هایی که اینجا هم داره بسیار بسیار دقیق هستن. دستگیر باز میشه و آسیاب میشه. حالا تیغش هم به راحتی باز میشه و میتونید داخلش رو ببینید. یه تیغ اینجا داره کاملا عین گرایندر AK43 که تغییر میکنه به این صورت و اینجا هم تیغه ها روی هم قرار میگیره. حواستون باشه این دنده هاش باید کامل روی هم قرار بگیره و دوباره به حالت اولش برمیگرده. چیزی که خیلی مهمه و من تو این دیدم اینه که هیچ جوره مثلا شما آسیابی که 43 رو که توی کلیپ توضیح دادم باز میکنی تنظیم کردنش خیلی سخته. چیزی که مهمه راحت تیغا در میاد و تنظیمش هم به هم نمیخوره. بعدم که برمیگردونیم و میبندیمش. این از این آسیاب. حالا خیلی نمیتونیم تو رنج‌های مختلف باش کار بکنیم ولی یه تستی هم از این میگیریم و ببینیم که به چه صورت میشه. اولین کاری که تو دماوری انجام میدیم اینه که آب رو گرم کنیم. تفاوتی که تو این دستگاه با بقیه دستگاه حس کردم اینه که شما میتونید قهوه‌ای که دم میکنید رو با درجه آسیاب ریزتر دماوری بکنید به شکل پوروور و همجواری و فشار زیادی هم بهش وارد نشه.
از یه سری جهات خوبه، از یه سری جهات هم خوب نیستش. از اون جهتی خوبه که شما میتونید قهوه لایت‌تری رو استفاده بکنید یا قهوه‌ای رو استفاده بکنید که پیچیدگی بیشتری داره یا چگالی بیشتری داره و بیشتر ازش رساره‌گیری بکنید. حواسمون هم باشه آبی که می‌خوایم باش الان دم‌آوری بکنیم و من میذارم روی 93 90 تا 96 بود دیگه. اولین کاری که انجام میدیم قبل از آسیاب کردن اینه که مثل بقیه روش‌ها فیلتر رو و دستگاه و کاپی که میخوایم دم‌آوری درش انجام بدیم گرم کنیم. مخصوصا اگه فیلتر کاغذی داره یه دور فیلتر با آب گرم همزمان که داریم بقیه کار رو انجام میدیم بشونیم که طعم کاغذ از بین بره. اینجا رو من بهتون کامل نشون بدم. کاغذ میذاریم اینجا، یه ذره آب میریزیم، وسیله رو همزمان گرم میکنیم. حالا قبل از اینکه آسیاب کنیم یه نکته جالب، من وقتی که این دستگاه رو دیدم قبلش ندیده بودم و فکر میکردم که خب این یه دستگاه خیلی جدیده و خیلی هم ذوق کردم. اومدم سرچ کردم دیدم که خب یه سری ویدیو کلیپ براش درست کردم ولی خیلی قابل توجه قرار نگرفته. حالا شاید به خاطر بحث تبلیغاتشونه یا هر چیز دیگه. جدیدن من کاری که انجام میدم، عزیزانی که من این همه تاکید میکنم میگم زبان انگلیسیتون رو روش کار کنید و از زبان انگلیسی استفاده کنید، یه مقوله ای ما داریم و یه اپلیکیشن اگه میشه اسمشو گذاشت، اما بیشتر از اپلیکیشن و فراتر از اپلیکیشن داره میره، به اسم چت جی پی تی. شما هر سوالی از این بپرسین تو قالب چیزهایی باشه که Artificial Intelligence یا هوش مصنوعی AI اصطلاحاً بتونه جواب بده جواب میده. من اولی که این به معرفی شد خیلی بهش اعتماد نداشتم، من گفتم اینم عین بقیه اپلیکیشن هاست، تا اون زمانی که شروع کردیم راجع به قهوه ازش سوال پرسیدن و تقریباً 85 تا 90% جوابا درست بود. خیلی غمگینه و ناراحت کننده است، اما دیگه همینی که هست. من از چت جی پی تی پرسیدم how to brew best recipe with cup Timo coffee brewing device. علامت سوال. و اومد 10 تا نکته برای من ردیف کرد که چجوری با آب بین 90 تا 96 درجه آسیاب میدیوم تا میدیوم کورس، البته که میتونه ریز هم باشه بسته به قهوه‌ای که دارین، با چه رسپی میتونید قهوه رو دم بکنید. این یه موردیه که تو بحث قهوه به نظر من با اینکه برخلاف میل باطنی هستش میتونه بهتون خیلی کمک کنه. شما اگه با یه وسیله‌ای که تا حالا کار نکردید روبرو شدید میتونید از استاد جدیدتون کمک بگیرید. آب داخلی اینو خالی میکنم، قهوه رو آسیاب میکنم و شروع میکنم دم کردن. مدل‌های مختلفی میتونید دم بکنید دیگه. در مورد ریشیو اینا خیلی نمیخوام توضیح بدم، ولی چیزی که من تو این متد دم‌آوری به نظرم بهتر جواب میده اینه که به ازای هر 100 گرم آب 10 گرم قهوه بزنم. 200 تا نهایتاً 250 تا آب داخلش جا میشه. من 20 گرم قهوه میزنم، 200 تا آب. درجه آسیابم رو هم نمیخوام خیلی ریز کنم، نمیخوام خیلی درشت در نظر بگیرم، ولی معمولاً چیزی که دیدم بقیه ازش استفاده میکنن اینه که درجه آسیاب خیلی ریز، حتی بعضا ریزتر از اسپرسو دیدم استفاده میکنن. خب اگه در نظر بگیریم که 0 ریزترین حالت ممکنشه که تقریباً برای قهوه ترکه معمولاً 2 تا 3
برای اسپرسو استفاده میشه، چیزی که باش کار کردم. من اینو میذارم یه مقداری درشت‌تر، روی 4.5 یا نه رو 5 میذارم. درش یه مقداری سفت باز میشه، اما خب خیلی خوبه، مخصوصا وقتی دستتون تکون میخوره باز نمیشه. یه مورد دیگه هم که پیشنهاد میکنم اگر باش کار کردین اینه که حتما روی سطح صافی بذارید صاف باشه، چون تیغه فلت دیگه این تیغه کونیکال نیستش. یه مقدار اگر شیب داشته باشه میتونه توی یک نواختی درجه آسیابتون تاثیر مستقیم بذاره. آخرش هم که خلاص میچرخه متوجه میشیم که قهوه آسیاب شده. به محض که قهوه آسیاب شده فروری دماوریمون شروع میکنیم. توی دماوری قهوه ما 2 تا المان رو میتونیم اندازه گیری بکنیم، یکی زمانه، یکی هم وزنه. خب قسمت های مختلف داره، یکی تزریق کردن اولیه آب یا وتینگ، یکی پورینگ، یکی صبر کردن و همجواریه و آخریش هم وکیوم کردن به وسیله این قسمت. اینا رو هر کدوم میتونید زمان بندیاشو در نظر بگیرید، داشته باشید. ولی خب من آبو یه سره میریزم، یه تایمی بهش میدم، بعدم از این استفاده میکنم و زمانها رو میتونید حفظ بکنید، جایی بنویسید همونطور که قبلا گفتم. ولی مهمترین زمانی که اینجا به کار ما میاد یکی زمان همجواریه و یکی زمان وکیوم شدن و عصاره گیریه. این یه آهنربا اینجا داره که به راحتی هم این باز نشه. قهوه رو میریزیم، 20 گرم 200 آب، سطح رو صاف میکنیم. یه کاری که میتونین انجام بدین، حالا هم قبلش میتونین انجام بدین هم بعدش، این دست رو میزنین روش، این رو که وکیوم بکنین این دوتا به هم میچسبه و دیگه هوای اون پایین نمیمونه. اگه این کارو نکنین وقتی که آب میریزین، حالا تو یه قسمت دیگه من با کاپ شیشه هم بهتون نشون میدم، آب ممکنه که چند قطره‌ای رد بشه ازش. البته اینجوری هم باز رد میشه اما کمتر. پس بهتره که این کار رو هم اول انجام بدید که این دوتا پرس بشه، حتی بلا فاصله این کار رو انجام بدید. به نظر من وتینگ ندین، فقط سعی کنید یه جوری آب بریزید که کامل کل قهوه خیس بشه. به سرعت هم بریزید خیلی بهتره. میتونید با متد کاپینگ این کار رو انجام بدید، میتونید هم که نه دستتون رو تکون بدید. کاپینگ همونجوری بود که یه گوشه میگرفتیم و آب رو خیلی سریع عبور میدادیم. تایم رو استارت میزنیم. من همیشه از قاشق برای آشفتگی همون توربولانس استفاده میکنم، بیشتر اوقات پیشنهاد میدم، ولی شما میتونید این کار رو هم انجام ندید. گفتیم این همجواری خودش یه بخشی از یک نواخت هم شدنه، اما ایجاد توربولانس یا آشفتگی هم به یه نواختی میتونه بیشتر کمک کنه و همینطور عصاره گیری بیشتر. حالا یه 30 ثانیه‌ای به زمان دادم، یه ذره فشار میدم، 1 2 چند باری که این رو فشار بدیم میبینیم دیگه خودش داره وکیوم کرده و داره عصاره گیری میکنه. تایم رو هم میتونید داشته باشیم. البته که میتونید هی چند بار این کار رو انجام بدید بعد از هر بار، ولی همون یک بار هم که انجام بدید کافیه و عصاره گیری انجام میشه. اینجا دیگه کاپ کامل میچسبه به کاپ تیموتون یا وسیله دماوریتون. چیزی که تو این متدای دماوری به نظر من مهمه اینه که حالا تجربه متفاوتی که از نوشیدنیتون دارید یه طرف داستانه.
اینکه وجه‌های دیگه قهوه رو چجوری بتونید تو کاپتون پیدا کنین یه قسمت دیگه داستانه. یه موقع شما کاپینگ رو انجام میدین و تو کاپینگ کردن تو هر دمایی میبینی که قهوه یه ترمومتری داره، اما یه سری مواقع هم هستش که نه، میبینی قهوه خیلی پیچیدگی نداره. وسیله های دماوری متفاوت میتونه به اون تجربه شما از وجه‌های مختلف قهوه کمک بیشتری بکنه. آب که رفت با این تقریبا 1 دقیقه 50 ثانیه زمان برد. این دکمه رو اینجا فشار میدین، هوای اضافه خالی میشه و میتونید وسیله رو از روی کاپتون بردارید. این رو هم میتونید روی سطح بذارید، چون اینجا یه پایه هایی داره که قسمتی که قهوه ازش عصاره گیری میشه مستقیم به سطح برخورد نمیکنه. با شناختی که نسبت به این قهوه دارم، مهمترین شاخصش اینه که خیلی طعم شدیدی داره، بادی قوی داره، به خاطر اینکه از درجه آسیاب ریزتری استفاده کردم نسبت به بقیه متدهایی که فیلتر کاغذی دارن. مثلا ایروپرس هم ما این داستان رو داریم، یه فشاری درش داخله، ولی اون فشار چقدر باشه خیلی سخته. مثلا باید یه ترازو از این ترازوهایی که تا 100 کیلو رو میکشه زیر دستتون بذارید که فشار رو همیشه ثابت داشته باشید و یه خورده غیر ممکنه. البته من به چند نفر گفتم که تو مسابقات ایروپرس این کار رو انجام بدن، یعنی زیر دستشون ترازو بذارن که فشار ثابت رو وارد بکنن، ولی این با وکیوم کردنش از پایین فشار ثابت وارد میکنه. طعمش دوست دارم، نسبت به این که هم قهوه غلیظیه، همین که تلخی نداره. 2 مدل دیگه نرم میکنم، یکی با درجه آسیاب خیلی ریزتر، یکی با درجه آسیاب خیلی درشتر. What's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep. حالا من بازم تاکید میکنم این پروسه که انجام دادیم آزمایش این نبود، فقط چند تا زدیم تست کنیم ببینیم روش چی جوریه، چه اتفاقایی میفته، درجه آسیاب ریزتر چی شد که خیلی تلخ بود، مخصوصا فینیش قهوه، یعنی موندگاریش خیلی تلختر بود، اما همون موقعی که میخوردیم خیلی بد نبود، یه تلخی داشت ولی نه عین قهوه مثلا اسپرسو اوور اکسترکت شده یا بیش از حد عصاره گیری شده. درجه آسیابش که خیلی درشت کردم، چرا؟ خیلی آبکی بود، هیچ مزه ای نداشت، یعنی بیشتر پیشنهاد میشه که به سمت درجه آسیاب‌های ریزتر بره. بازم البته با متدهای متفاوت ممکنه بشه با درجه آسیاب درشت‌تر هم عصاره‌گیری خوبی داشت و قهوه بالانسی گرفت، اما این نبود. مخصوصا به خاطر میگم درجه آسیاب‌های ریز که این پیستونه خیلی بهش کمک میکنه، یعنی به محضی که شما اینو وکیوم میکنید و فشار میدید عصاره‌گیری تو مدل شیشه‌ای دیدین خیلی سریعتر شروع میشه. یه سری به نظر من نکته منفی شاید بشه بهش گفت، یکی تمیز کردنش کار سختیه
برای اینکه بعد اینو ضربه بزنین خالی بشه، بعد کثیف میشه، کامل باید با آب تمیز بشه. اما بقیه چیزاش به نظر من خیلی جذاب بود، مخصوصا اینکه شما میتونید با روش دماوری این سبکی و درجه آسیاب خیلی ریز یه قهوه بالانسی داشته باشین. این از کاپتیمو تموم. من از برون گجت بازم تشکر میکنم، وسایل در اختیار ما قرار داد و وارد کننده قهوه سبز کهرمان، وارد کننده آسیاب با تیغه فلت یا صاف پیترو. اما توی این آسیاب یه نواختیش خیلی خوب بود، همین خود این هم خیلی به طعم قهوه میتونه کمک کنه، ولی با اینکه منشن کرده، یعنی خیلی بولد توضیح داده شما میتونید برای قهوه ترک هم آسیاب بکنید و همینطور میتونید اسپرسو باش آسیاب بکنید. مسئله که هستش اینه که خیلی سخت بود برای قهوه ترک آسیاب بکنید و اسپرسو. البته که میشه و یک نواخت بود، اما باید یه جای ثابتی باشه، باید دست محکم نگه داریم، اینو فشار بدیم. خیلی پیشنهاد نمیشه حالا اگه اسپرسو ماشین دارید اینو بگیرید به نیت قهوه ترک یا اسپرسو ماشین، اما برای اسپرسو هم آسیاب یک نواختی میداد. اما زمانی که میخواید برای پوروور یا متدهای دیگه که یه ذره از اسپرسو درجه آسیابش درشت تره استفاده بکنید، چرا؟ به نظر من گزینه خوب و جذابیه، خیلی استیبله. مهمتر از اون جنس تیغه ها و مدل ساختارشه و دیزاین واقعا جذاب و خوشگلش. اولین چیزی که چش آدمو میگیره وقتی اینو باز میکنی خیلی دلرباه. وزنش خورده سنگینه، چقدر بود؟ وزنش هم بکنیم. متریال 1 کیلو 572 گرمه، 1572 گرم. متریالش کربونه، یعنی رنگش رنگ مشکی کربونیه. نکته دیگه ای که داره درجه آسیاب دقیقشه. این کلیک ها رو ما توی کاماندانت هم داریم، اون هم آسیاب به نسبت خیلی خوبیه و جزء آسیاب های قیمت بالا محسوب میشه. البته که ما کاری با قیمت هیچ کدوم از اینا نداریم، مثلا قیمتاشو عنوان نکردیم و بررسی هم نمی کنیم، فقط در مورد کیفیتش میخوام بگم. اما بسیار دقیقه. مثلا اگر میخواید برای مسابقه استفاده کنید بسیار گزینه خوبیه به نظر من، این جزو مزایاش محسوب میشه. دمتون گرم، صفا کردیم. چکریم.